تیتر اول امشب: آذربایجان بیدار است، حامی خوزستان است. شعار معترضان در تبریز. 11 روز بعد از شروع اعتراضات در خوزستان، حالا تظاهرات به استان‌های دیگر هم رسیده. انتشار بیانیه بیش از 200 وکیل دادگستری در حمایت از اعتراضهای خوزستان. آنها میگویند بی‌کفایتی مسئولین و سوء مدیریت منابع آبی عامل وضعیت بحرانی آب در خوزستان است. سردرگمی صدا و سیما در پوشش بازی‌های کیمیا علیزاده. پناهجویان ایرانی در المپیک خارج چشم جمهوری اسلامی. تظاهرات و اعتراضات مختلف در اروپا در اعتراض به قوانین و ضوابط واکسیناسیون. در ایران هم مدیر ستاد مقابله با کرونا استان تهران گفته اوضاع بحرانی است. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. اعتراضاتی که 11 روز پیش از کوچه پس کوچه‌های خوزستان شروع شد، حالا به استان‌های دیگه هم رسیده. معترضان در تبریز، سقز و بجنورد هم در حمایت از اعتراضهای خوزستان به خیابان‌ها آمدند. تظاهر کننده‌ها در خیابان‌های تبریز شعار آذربایجان بیدار است، حامی خوزستان است سر دادند. در ادامه حمایت اقشار و اصناف مختلف از تظاهرات خوزستان، بیش از 200 وکیل دادگستری هم با انتشار بیانیه‌ای از اعتراضهای خوزستان حمایت کردند. این وکلا بی‌کفایتی مسئولین و سوء مدیریت منابع آبی رو عامل وضعیت بحرانی آب در خوزستان دونستند. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ بابک پاکنیا، حقوقدان و وکیل دادگستری از تهران. آقای پاکنیا، می‌دونم شما خودتون هم یکی از امضا کنندگان این بیانیه هستید. چه چیزهای دیگری در این بیانیه بهش اشاره کردید؟ درود بر شما. من 3 موضوع رو میخوام مطرح کنم. ابتدا عرض کنم که این بیانیه توسط 2 گروه از وکلا امضا شده. اولا وکلایی که عضو کانون وکلای دادگستری هستند. اما در کنار وکلایی که عضو کانون وکلای دادگستری هستند و این بیانیه رو امضا زدن، تعدادی از همکاران عزیز ما در مرکز مشاوران قوه قضاییه، این عزیزان هم مبادرت به امضا کردن. یعنی اتحادی است میان هر دو نهاد وکالت و این اتفاق بسیار خوبی است. البته خب تعداد عزیزانی که از مرکز مشاوران قوه قضاییه مبادرت به امضا کردن خیلی کمتره و این باز اهمیت لزوم حفظ استقلال وکیل و استقلال کانون وکلا رو برای ما بیش از پیش نمایان میکنه. ما در بحث دفاع از حقوق ملت، فارغ از انگیزه ها و در واقع کنش‌های سیاسی، چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب، همیشه وکلا در خطوط اول بودن. در این بیانیه دومین موضوعی که بخوام مطرح بکنم ابعادی است که مورد توجه ما بوده. اولین اعتراض ما این است که سوء مدیریت در کشور باعث به وجود آمدن چنین مشکلاتی شده است و این موضوع مورد اعتراض ماست. بایستی هم در بحث تقنینی اصلاحاتی صورت بگیرد و هم در بحث همین اجرای قوانین موجود. اما بحث دوم این است: حال این اتفاقات افتاده، گروهی از مردم اعتراض دارند و اعتراض آنها هم به حق هست. حتی رهبر جمهوری اسلامی هم تایید کرد که این اعتراضات در واقع حق مردمه. بنابراین طبق قانون اساسی بایستی حفظ حقوق مردم مد نظر مسئولین قرار بگیرد. اگر هم اشخاصی در این اعتراضات مورد آسیب قرار گرفتن، خودشون و خانواده هاشون باید مورد دلجویی قرار بگیره و این مورد تأکید مؤکد ماست. و مطلب سومی که میخوام در واقع در خاتمه عرایضم بحث بکنم، موضوع بسیار خوبی است که اخیراً اتفاق افتاد. ظرف امروز تماس‌هایی از سوی دفتر ریاست محترم قوه قضاییه با برخی از وکلا و فعالین حقوق بشر انجام شده و اعلام شد که دستور داده است آقای اژه‌ای که بازداشتی‌هایی که در خیلی از مسائل فقط بحث اعتراض صرف داشتن همگی آزاد بشن و حتی در بحث آبان 98 از ما خواسته شد که اگر موکلینی داریم که شرایط عفو رو دارن حتما اعلام بکنیم. حتی یکی از موکلین من امروز به من اعلام کردن که
مشمول عفو قرار خواهد گرفت. من اعتقاد دارم اگر این اقدامات و این فعالیت‌های مدنی و این حمایت‌ها از سوی حقوقدان‌ها و فعالین حقوق بشر بیشتر صورت بگیرد و یک در واقع تعامل میان قوه قضاییه و حقوقدان‌ها و وکلا انجام بشود، در آینده شاهد اتفاقات اینچنینی خواهیم بود. ممنونم از شما. بابک پاکنیاد، وکیل دادگستری از تهران با ما. خبری فوری داریم. ویدیوهای منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی که نشون میدن نیروهای امنیتی به دلیل نگرانی از تکرار اعتراضهای عمومی در تبریز به شکلی گسترده در خیابان‌های این شهر مستقر شدند. تصاویری که می‌بینید در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده و فضای شدید امنیتی رو در تبریز نشون میده. می‌دونید که در تبریز و بسیاری از شهرهای دیگر در چند روز گذشته در حمایت از تظاهرات خوزستان تظاهرات مشابهی در جریان بوده. همزمان با گسترش تظاهرات در دیگر استان‌های ایران، اعتراضات در خوزستان هم وارد 12مین شب شده. دیشب در اهواز، شادگان، ماهشهر، سوسنگرد و چند شهر دیگه تظاهراتی برگزار شد که با حمله ماموران امنیتی مواجه شد و گزارش‌هایی از درگیری و زخمی شدن چند نفر و همینطور دستگیری بعضی از معترضان هم منتشر شده. در همین حال استاندار خوزستان مدعی شده که ماموران در سوسنگرد خویشتن‌داری کردند، ولی در شب‌های گذشته گزارش‌هایی از تیراندازی ماموران به سوی مردم در این شهر منتشر شده بود. همزمان در تهران در بعضی محله‌ها مردم شبانه علیه حکومت شعار دادن و همینطور شعارنویسی علیه حکومت هم در روزهای اخیر افزایش پیدا کرده. حالا اعتراضات از شهرهای خوزستان فراتر رفته و در شهرهای دیگه هم تجمعاتی شکل گرفته، از جمله در تبریز، بجنورد و مناطقی در استان البرز. در تبریز مردم شعارهای علیه رهبر جمهوری اسلامی سر دادن و گزارش شده چند نفر از معترضان دستگیر شدن. فضای شهر هم که امنیتی همونطور که در خبر فوری دیدید. اما این روزها حمایت‌ها و واکنش‌ها از اعتراضهای خوزستان در ایران و سراسر جهان زیاد بوده. یکی از واکنش‌ها که با موجی از اعتراض روبرو شد، توییتی از الهه هیکس بود که در اون مدعی شده بود تعداد زیادی از اعضای مسلح سازمان مجاهدین خلق هم در بین تظاهر کنندگانند و اینکه این گروه از اسرائیل حمایت و آموزش دریافت کرده. الهه هیکس مدیر اجرایی سازمان همیاران برای حقوق بشر از ژنو و مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار از شهر بن آلمان با ما هستند. خانم هیکس، میدونم که به واکنش‌ها آگاه هستید. من یه نمونهش رو براتون میخونم در توییتر از آقای حسین رونقی که یک فعال سیاسی هست در ایران و با اشاره به توییت شما گفته این چیزی فراتر از عادی سازی شر یا پروپاگانداست. این مشارکت مستقیم در کشتار مردم معترض در خیابان‌های خوزستان و ایران هست. شما به شرایط جمهوری اسلامی آگاه هستید و میدونید که به خصوص که بدون هیچ مدرکی هم اشاره کردید که سازمان مجاهدین خلق و اسرائیل نقشی دارند در این تظاهرات. چقدر میتونه برای این تظاهر کننده ها خطرناک باشه؟ جناب پرستاد، سلام عرض میکنم. اولا که تشکر میکنم از اینکه من رو دعوت کردید در این برنامه به تقاضای خود من و در اینکه کمتر از ظرف 24 ساعت بعد از تقاضای من از آقای رمضانپور به این تقاضا پاسخ داده شد و من الان در این برنامه هستم برای اینکه به صحبت‌هایی که در برنامه متفاوت شما اشاره شده بود این انتقادات رو پاسخ بگم و واقعا صمیمانه سپاسگزارم. مسئله توییت رو اگر که من بخوام به شما پاسخ بدم، برای بینندگان شما شاید جوان باشن، شاید آگاه نباشن. درست 23 سال پیش آقای فرهزاد، من نمیدونم شما کجا بودید و چند سالتون بوده، 23 سال پیش در سازمان هیومن رایتس واچ، بزرگترین و معتبرترین سازمان حقوق بشر در امریکا، من به عنوان محقق اون گزارشی رو نوشتم برای اولین بار در یک سازمان بین‌المللی حقوق بشر در رابطه با وضعیت اقلیت‌های قومی و مذهبی در ایران که حتی گزارشگر ویژه سازمان ملل از اون استفاده کرد و اون موقع من این وضعیتی، این آتش زیر خاکستر را، اون چیزی که حکومت جمهوری اسلامی کاشتن و امروز درو میکنن رو هشدار دادم و از تک تک اقلیت‌های قومی، از وضعیت تک تک اقلیت. در مورد گذشته‌تون نمیخوام صحبت کنم، به طور خاص در مورد این توییت جدیدتون میخوام بپرسم. شما اشاره کردید که در بین تظاهر کنندگان تعداد زیادی از اعضای مسلح سازمان مجاهدین خلق هستند، یک بدون که مدرک نشون بدید و دو گفتید اینها در اسرائیل آموزش دیدند و حمایت مالی میشن. یک، مدارکتون کجا هست؟ و دو، شما به عنوان کسی که فعال حقوق بشر میگید هستید، باید بدونید که چقدر خطرناک است چنین اتهاماتی در جمهوری اسلامی.
من نمیگم هستم، من هستم. من الان در ژنو هستم و دارم با مقامات کمیساریای عالی حقوق بشر، شورای حقوق بشر درباره چگونگی ایجاد کمیسیون حقیقت یاب در رابطه با بررسی کارنامه آقای رئیسی و همچنین آقای اژه‌ای صحبت همه این جواب‌ها خوب است ولی جواب سوال من نیست. بله اجازه بدید من بعد یک مقدمه ای رو شما از اینکه چه مدرکی دارید. مدرک من 26 سال کار شبانه روزی در این هست و در رابطه با پرسیدم چه مدرکی دارید که تظاهر کنندگان از اعضای مسلح سازمان مجاهدین خلق هستند و اینکه سازمان مجاهدین خلق از اسرائیل پول گرفته. حتما ببینید در یک توییتی که یکی از خبرنگاران معتبر و خبره و با آگاه رادیو آزادی نوشته بود و یک مقاله رو از جروزالم پست، اورشلیم پست چاپ اسرائیل زده بود در رابطه با وضعیت خوزستان با تزیین عکس‌های خانم رجبی و سازمان مجاهدین خلق و نوشته بود چرا این مقاله در رابطه با این عکس‌ها تزیین شده. اگر شما مقاله رو بخونید هیچی در رابطه با خوزستان نیست. اهوازیون هست و سند از سازمان‌های سیاسی که مشی مسلحانه دارن و مشی تزییع طلبانه دارن با اونها و مرتب به خوزستان اشاره نشده بود و نوشته بود که این مسئله آب که واقعا مسئله خوزستان نیست، فقر، اقتصاد، بیکاری و کم آبی، اینها یک گوشه ای از مسائل خوزستان هست. به اینها اشاره نکرده بود، فقط نوشته بود قوم عرب مورد تبعیض قرار گرفتن. در این دو خط توییت من نوشتم که در رابطه با تزیین عکس نوشتم که خب به خاطری که این سازمان مجاهدین خلق، حالا اگر بخوام برم به گزارش هایی که 26 سال پیش من در رابطه با شکنجه هایی که بر اعضای سازمان مجاهدین در کمپ اشرف کردن و گزارش که من تهیه کردم از طرف هیومن رایتس واچ اشاره کنم و تهدیدهایی که اون زمان گرفتم رو هم اگر یک سابقه ای بدین که به من اجازه بدید که وقتی که اطلاعاتی که میگیرم موثق هست و روش کار میکنم، این اطلاعات رو گفتم و بعد در توییت های بعدی گفتم من 4 سال آقای فرحزاد در رابطه با خوزستان، هفت تپه و اغتشاشات در خوزستان دارم. همه چی دارید میگید خانم ایکس از هفت تپه من دارم صحبت میکنم خیزش‌های مختلف، ولی اشاره‌ای به این که مدارکی چه هستش که اعضای مسلح در این تظاهرات بودن نگفتید. هنوز امیدوارم در ادامه بحث بگید، ولی چون آقای مهدی مهدوی آزاد هم به ما پیوسته میخوام به ایشون هم برسم. آقای مهدوی آزاد، چقدر پاسخ‌های خانم ایکس تا اینجا شما رو قانع کرده؟ والا عرض ادب دارم. بذارید منم یه مقدمه بگم. منم 25 سال روزنامه نگاری میکنم. به غیر از 2 بار که به سازمان مجاهدین خلق حمله کردم به جای حمله نکردم. خانم هیکس البته از من ناراحت شده، منو اخیراً توییت کرده، منو بلاک کرده. امیدوارم از من عصبانی تر نشه. من به واقع مشکوکم، حیرت زدم که من خانم هیکس رو اصلا فقط این توییتش نیست، مواضع اخیر ایشون رو ناشی از بی اطلاعی محضشون از سیاست و مداخله خیلی سراسیمه خیلی احساساتشون در سیاست بدونم، یا اینکه ایشون مأمور دستگاه اطلاعاتی ایران هستن. در مورد گذشته ایشون من صحبت میکنم. 25 سال پیش 26 ایشون میدونه اولین کسی است که دستگاه اطلاعاتی ایران، تیم سعید امامی، در شرایطی که مخالفین رو میکشت اجازه داد برای اولین بار در تاریخ جمهوری اسلامی 1 نفر به عنوان فعال حقوق بشر و ناظر حقوق بشر وارد ایران بشه و به قدری کار ایشون توسعه پیدا کرد با اینکه عضویت هم در سازمان ملل نداشت. حتی خودش در مصاحبه با نیکان کوثر میگه یه کار موریس کاپیتال هم من انجام میدادم. ببینید فقط مسئله این توییت نیست. این توییت‌ها بعداً اومدن گفتن من خواستم هشدار بدم، در صورتی که اگه این ادعا رو کردن در ادامه برنامه من میگم که چرا این ادعاشون دروغه. ایشون در 1 ماه اخیر یه سری مواضع داده که این مواضع نزدیک به سازمان اطلاعات سپاه، یعنی این مواضع رو شما فقط یا در سایت سازمان اطلاعات سپاه میتونید بشنوید یا حرفای خانم الهه ایکس، جای دیگه نمیتونید ببینید. حتی در مورد خوزستان که ایشون ادعا کرد اعضای سازمان مجاهدین خلق اونجا هستن، بعدن خانم ویدا ربانی روزنامه‌نگار برجسته اومد گفت خانم از کجا آوردین اینا رو؟ گفت از صحبت با آدمای معمولی. کسی به نام خانم شیوا اومد گفت منابعتون چک کنید، گفت نه خیر متاسفم شیوا جان، خبر از اونش که میدانید بدتر است. این ادعاشو مطرح کرد. میدونید آقای خامنه‌ای هنوز این ادعا رو مطرح نکرده. در طول انتخابات ایشون در کلاب هاوس هر کس که
انتخابات صحبت از تحریم میکرد، بهش حمله میکرد، بهش تهمت میزد، به حمله میکرد. من نمیتونم باور کنم، سخته، نمیگم خدا نکنه جسارت نمیکنم بهشون، ولی واسه من سخته باور کنم یک نفر فعال حقوق بشر باشه، بدیهی ترین حق که شما نخوای بری پای صندوق انتخابات، بخوای بلاک کنی، تحریم بکنی و به رسمیت نشناسه و بگی شما خائنید، حمله بکنه. حتی با آدم بی‌حاشیه‌ای مثل منم تو کلاب هاوس حمله کرد. در مورد قطع‌های زنجیره‌ای حکومت اومد داریوش فروهر و پروانه اسکندری رو با کارت تکه تکه کرد. علی خامنه‌ای میگن موازیشون از آقای خامنه‌ای هم تندتره، فقط موازی سازمان اطلاعات سپاهه. علی خامنه‌ای در مورد مرحوم فروهر اومد گفت او دشمن جمهوری اسلامی بود اما دشمن بی خطر بود. خانم اسکندری خانم الهیکس در کلاب هاوس گفت متاسفانه داریوش فروهر در دام اپوزیسیون افتاده بود. من نمیتونم باور کنم یه فعال حقوق بشر قتل سیاسی یک فعالو، اونم قتل سیاسی که حکومت مسئولش. الان به شما میرسیم خانم ایکس، چند ثانیه اجازه بدید. ایشون دارن واقعا دروغ میگن، مثل خانم علی نژاد که دروغ. ببینید در رابطه با مسئله آقای سخنگوی آقای بازرگان بود، اصلا درباره داریوش فروهر نبود. یک بیمایه‌ای مثل این آقا که خودش رو روزنامه نگار سیاستمدار بدونه و بگه من از الفاظ مناسب برای همدیگه استفاده بکنید. خانم هیکس بهتون فرصت میدم که پاسخ بدید به آقای مهدی مهدوی آزاد، ولی اگر ممکنه به من هم جواب بدید که آیا مدارکی دارید برای این توییتی که بهش اشاره کردید که اعضای مسلح مجاهدین به تعداد زیادی در بین تظاهر کنندگان هستن، بدون اینکه برگردیم به تاریخ و گذشته و پیشینه شما؟ ببینید آقای پرستاد، من اینجا نیومدم که شما منو استنتاق بکنید، من اومدم بگم به شما کارم پرسش دیگه. بله، من تقاضا کردم و آقای رمضانپور قبول کردن و یک کسی رو بیاین بگین و بگه که من برای وزارت اطلاعات کار میکنم، شما قطعش نکنید و منو قطع بکنید، اون هم من انتظار دارم. ولی ببینید وقتی که یکی بیاد بگه که کل توییت رو بگه، دروغ بگه و بگه که الهه شریف پور هیکس و الهه هیکس گفته که در خوزستان اسلحه استفاده میکنن، توییت من هشداری بود که مواظب باشید بر اثر عملکرد این سازمان و اتفاقا مقاله جروزالم پست. این آقای امیر انتظام بزرگداشت آقای خیلی متن توییتتون واضح هست، میگید اطلاعاتی وجود داره که تعداد زیادی از اعضای مسلح سازمان مجاهدین خلق در این تظاهرات شرکت دارند و این سازمان از اسرائیل کمک مالی و آموزش دریافت کرده. سوال من خیلی ساده است، مدارک شما در این مورد چه است و میدونید که چقدر خطر ایجاد میکنه؟ اصلا بحث مدارکش هم به کنار، به عنوان یک فعال حقوق بشر میدونید چقدر مخاطره آمیز همچین توییتی؟ ببینید اگر شما به مقاله رو صحبت بگینید و صحبت‌های بعدی منو نگاه کنید، از نگرانی که مردم بچه‌هاشون رو نذارن و معمولا این سازمان‌ها میرن داخل این تظاهرات مسالمت‌آمیز میشن و اونها رو به خشونت میکشن. این مسئله‌ای هستش که شما نمیتونید اصلا اون رو رد بکنید. این یک انتزاعی فرضی میفرمایید که سازمان‌های مختلف از این تظاهرات استفاده میکنن، اطلاعات مشخصی ندارید؟ اطلاعات مشخص دارم، کاری که 26 ساله دارم میکنم و گزارش تهیه میکنم. من باید توضیح بدم. ببینید ببینید آقای پرستاد، یک فعال حقوق بشر، یک تحلیلگر حقوق بشر، یک مدافع حقوق بشر نمیاد به شما در یک برنامه تلویزیونی مدارک خودش رو ارائه بده. یا شما حرفای منو قبول ندارین یا مثل این حضرت آقا میگین من مأمور مشکوک هستش. اونچه که مشکوک هست سیاسی کردن مسائل حقوق بشر، بررسی حقوق بشر از زمان آقای ترامپ و از آقای نتانیاهو و بن سلمان شروع شده که کسانی که در امور حقوق بشر مستقل هستن رو میخوان سیاسی بکنن و تمام منطقه رو آنچه که هست بیان، آقای رئیسی، آقای سیسی، آقای نتانیاهو یا یک کسی جانشین اون آقای بن سلمان. ما خدا رو شکر میکنیم که آقای در مورد یه سوال خیلی مشخص دارم ازتون میپرسم، کل منطقه رو شما دارید بررسی میکنید. خواهش میکنم چون فرصتمون هم کم هست، میخوام هر کدومتون تو 1 دقیقه اگر ممکنه و بعد ادامه میدیم. آقای مهدوی آزاد شما کوتاه بفرمایید. درست نشد، شما به من اجازه حرف زدن ندادید، بعد من اعتراض دارم به شما. ایشون حرف منم تحریف کرد. وسط حرف من نفرید. برمیگردم به شما. و شما مدرکی از اجازه بدید آقای مهدوی آزاد تمام کنم، برمیگردم به شما. ببینید اینجوری درست نشد. من نگفتم ایشون مأمور اطلاعاتی جمهوری اسلامی است. فساد حرف من پرید. گفتم من موندم این ناشی از اطلاعی محض ایشون بدونم یا ناشی از وابستگیشون.
این یک. در مورد ساعت‌ها میشه حرف زد. دو، اون چیزی که ایشون میگه در 26 سال گذشته میکنن دروغه. این دوباره نشانه دیگه از اینکه ایشون فعال حقوق بشر نیست. 26 سال ما اعتراضات داریم، در یک کدوم دستگاه اطلاعاتی ایران یک ویدیو که نشون بده معترضان دست به اسلحه بردن منتشر نکرده. به جنبش سبز این اتهامو زد، به اعتراضات 96 زد، به 98 زد، گفت مجاهدین خودشونو میکشن. هنوز یک ویدیو منتشر نشده. مجاهد تروریست، من مجاهدی کاری ندارم، که نشون بده یک کشوری داره معترضین رو مردم میکشه یا مردم یا تروریستا دارن مردم میکشن. این ادعای حکومت بوده و خانم میگه 26 سال پیش دارن این کارو میکنن. مسئله سوم، ایشون به من گفت بیمایه. اینطوری تو حرفم بپرید متوجه نمیشی. من به شما فرصت خواهم داد خانم ایکس، یک چند ثانیه. من یک بار نه 6 بار به طور رسمی از ایران بازدید کردم. من در دادگاه 13 نفر از یهودیان که به اعدام به طور رسمی شرکت کردم. من در کنفرانس دانشگاه مفید به طور رسمی از طرف سازمان دیدبان حقوق. در مورد پیشینه‌تون چندین بار گفتید. اجازه بدید بخش سوم حرفای آقای مهدوی آزاد تموم بشه، من به شما باز میگردم. آقای مهدوی آزاد بفرمایید. شما باید میخواین از این آقا باید بپرسین که این میگه دروغ میگه. بعد بپرسم از این آقا رو خودم میپرسم. من خبرنگار هستم و اجازه بدید به شما باز میگم. آقای مهدوی آزاد بفرمایید. خانم که الاف دروغ و یک دلقک دروغ رو آوردین، من متاسفم. من واقعا متاسفم. این ادبیات شایسته نیست در تلویزیون. خواهش میکنم رعایت بفرمایید. شایسته است که بفرمایید که دولت جمهوری اسلامی مشکوک به نظر این حضرت آقا و اینکه من به ایران رفتم مشکوک و اینکه من اصلا به شما فرصت میدم میتونید صحبت بکنید. حداقل اجازه بدید آقای مهدوی آزاد حرفشون رو تمام بکنن. آقای مهدوی آزاد بفرمایید. حرف بزنم. دوباره از اول تکرار میکنم. ایشون به حرفمون هست. ایشون به من توهین کرد، به کسای دیگه هم توهین میکنه، در کلاب هاوس به همه حمله میکنه. من جسارتی به ایشون نمیکنم. یک. دو، من نگفتم ایشون مشکوکه. من ایشون رو متهم نکردم. اگر صدای من میاد، من ایشونو متهم نکردم. گفتم من ماندم این رو بیشتر ناشی از بی اطلاعی و برخورد احساساتی ایشون بدونم یا وابستگیشون به سازمان اطلاعاتی ایران، چون موازهشون بیانگر مواضع بخش رادیکال حکومته. سه، در مورد مداخله یک گروه‌های تروریستی یا مسلح در اعتراضات، این ادعا فقط توسط بخش رادیکال حکومت مطرح میشه. حتی آقای رحمانی فضلی در اعتراضات 98 گزارش داد، در اعتراضات 96 گزارش رسمی وزارت کشور جمهوری اسلامی است که گروهی مداخله کرده و اینا شهروندان معمولی بودن. اینا گزارش رسمی حکومت. ایشون میگه در همه اعتراضات مسلحین دارن نمیدونم استفاده میکنن. اساسا مجموعه حرفایی که در مواضع اخیر خانم هیکس، این سوال رو دوباره تکرار میکنم و جمله رو میبندم، این سوال رو ایجاد میکنه که خانم هیکس واقعا از سر بی اطلاعی از سیاست ایران و احساساتی بودن عصبانی میشن، این موضوع میگیرن، یا دارن یک خط اطلاعاتی روشن رو دنبال میکنن. و توصیه آخرم خانم هیکس، من اگر شما توضیح بدید و بگید از حرفاتون سوء برداشت شده، من میپذیرم. اگر فکر میکنید سوء برداشت شده، توضیح بدید، به در و دیوار حمله نکنید، به مردم فحش ندید. خانم عزیزم، خانم ایکس بفرمایید. یک آدم علافی که به یک زن میگه احساساتی شدی، چون داره صحبت میکنه و مورد یک آدم بیشعور که میگه به یک زن میگه تو احساساتی شدی، شما به آقای فرهزاد با به یک مرد دیگه نمیگین احساساتی. همین نشون میده نشانه شعور شما را، نشانه فهم شما را که مرتب به کس نماینده رسمی سازمان هیومن رایتس واچ تو نمیدونستی و من میدونستم و تو احساساتی هستی، در اینکه بهش میگین تو جاسوس سازمان دولت جمهوری اسلامی هستی. واقعا اونایی که دارن مسئله حقوق بشر رو با خانم علی نژاد و کوتوله هایی مثل شما سیاسی میکنن و به صورت یک دلقک و یک شو در میارن، باید ببینن در آستانه بحرانی ترین وضعیت ایران هستیم و دلقک هایی مثل شما فقط صحنه‌گردان هستن. من این مصاحبه رو به تقاضای خودم از لطف آقای رمضانپور گرفتم. اینجوری سرتون رو مثل یک حیوان تکون ندید. من اصلا هیکس واقعا متاسفم از ادبیاتی که دارین استفاده میکنید. من به شما دارم فرصت میدم در مورد مسائلی که مطرح شده، در مورد اتهاماتی که به شما زده شده، در مورد توییتتون صحبت بکنید، ولی شما یکسره دارید توهین میکنید به مهمان دیگر برنامه. من درباره توییتم صحبت کردم، از سابقه کارم، از سابقه کاری که در رابطه با سازمان مجاهدین خلق کردم، در کمپ اشرف کردم، بیانیه هایی که از شکنجه های این سازمان. من در مورد تاریخ نپرسیدم خانم هیکس، در مورد همین توییت اخیرتون پرسیدم و هنوزم بعد از نزدیک 10-12 دقیقه صحبت هنوز شما جواب روشنی ندادید.
من جواب روشن به شما دادم که این توییت و توییت هایی که هشدار بده به تظاهر کنندگان که این سازمان های سیاسی و این سازمان مجاهدین حق در گروه های شما رخنه می کنن و ممکنه به خشونت کشیده بشن و رژیم سرکوبگر جمهوری اسلامی در انتظار این هست که این قیام ها رو سرکوب کنه. مطالبات صنفی و مطالبات آزادی خواهانه مردم و مطالبات فقر و معیشت اونها که در کف خیابون هست به خاطری که جامعه مدنی نیست، احزاب سیاسی نیست، به خاک و خون کشیده میشه و این هشداری بود که من در توییتم دادم و شما الان میبینید که دارن به چه صورتی از اون استفاده سیاسی میکنن. من از شما 1000 بار تشکر میکنم و از آقای رمضانپور من از شما خواستم به خاطری که خانواده‌ام، پسرم در خطر هستن، همسرم در خطر هستن، به خاطر خانم علی نژاد و این آقا که نوچه های ایشون هستن، من در کلاپاس هم هیچ وقت با این آقا همزبان نشدم. پروانه فروهر و داریوش فروهر پاره های تن من بودن که بیانی هایی که من برای اونها دادم و بله برای آقای امین انتظام هم نوشتم متاسفانه پشت کردن به سازمان‌های حقوق بشر به خاطری که به اونها اعتماد نداشتن و به خاطری که اونها میتونستن از ایشون اعاده حیثیت بکنن و اعاده دادرسی بکنن. ممنونم از شما خانم ایکس و من پوزش میخوام از بینندگان به خاطر ادبیاتی که در این مصاحبه ازش استفاده شد. آقای مهدوی آزاد خیلی کوتاه بعد بفرمایید. من خیلی کوتاه میگم. من خانم علی نژاد تو عمرم ندیدم. یه بار در ایران بودیم، یه روز با هم همکار بودیم. من هیچ رابطه‌ای ندارم. ایشون گفت من نوچه خانم علی نژاد هستم. من هیچ رابطه با ایشون به خدا ندارم. با حضرت عباس ندارم. دومی که من به ایشون فرصت دادم، نه تنها من، چند روزنامه‌نگار از خانم بیدار ربانی بگه تا غیره اومدن گفتن خانم منابعتون چیه؟ همینجوری میبینید به من فوش میده، شما شنیدید میگه حیوان، سرشو تکون میده، شنیدید فوشاشو، همینجوری برخورد میکنه. سوم دوباره تکرار میکنم، مواضعی که ایشون میگیره نزدیک به دستگاه‌های اطلاعاتی تندرو ایرانه. یعنی وزارت کشور ایران هم چنین ادعایی نداره که ایشون داره. وزارت کشور جمهوری اسلامی در مورد اعتراضات 96 98 رسما گفته هیچ گروهی دخالت نکنه. این گزارش رسمی آقای رحمانی فضلی در پارلمان جمهوری اسلامی است. ایشون میگه نه گروه مسلح اومدن دخالت کردن. و چهارم، خانم محترم، من براتون آرزوی سلامت و بهروزی میکنم. دوباره توصیه میکنم اگر فکر میکنید بر اساس هیجان یا هر چیزی موضعی رو گرفتید که نظرتون اون نیست، خانم یک کلمه عذرخواهی کنید. چه اصراری دارید شما به زمین و زمان فوش بدید، همه رو متهم بکنید؟ ممنونم از هر دوی شما، مهدی مهدوی آزاد و الهه ایکس، و پوزش میخوام از بینندگان اگر از ادبیاتی در این مصاحبه استفاده شد که شایسته تلویزیون نبود. نگاهی دوباره به خبرهای مهم تیتر اول امشب. در ادامه حمایت‌ها از تظاهرات خوزستان، بیش از 200 وکیل دادگستری با انتشار بیانیه‌ای از این اعتراضات حمایت کردند. این وکلا بی‌کفایتی مسئولین و سوء مدیریت منابع آبی رو حامل وضعیت بحرانی آب در خوزستان خوندند. کیمیا علیزاده تکواندوکار ایرانی عضو تیم پناهندگان به رغم درخشش به مدال المپیک نرسید. صدا و سیمای جمهوری اسلامی در جریان پوشش بازی‌های او حتی اسمش رو هم نگفت. هزاران نفر از شهروندان اروپا علیه محدودیت‌های تازه کرونا و واکسیناسیون اعتراض کردند. معترضین تمهیدات تازه مثل اجبار برای داشتن گذرنامه واکسن رو ناقض آزادی‌های شخصی می‌دونند. اولین زن مدال‌آور المپیک تاریخ ورزش ایران که به پدیده تکواندو مشهوره، اگرچه در المپیک امسال به مدالی دست پیدا نکرد، اما با تحسین و تشویق‌های زیادی روبرو شد. کیمیا علیزاده تکواندوکار ایرانی در المپیک که در تیم پناهندگان بازی میکنه، تا اینجا یکی از پرافتخارترین تکواندوکاران تاریخ ایران بوده. اما ببینیم قصه کیمیا از کجا شروع شد. بعد از اولین مدال‌ها برای تکواندوی زنان در تایوان و نانجینگ چین در سال 2015 در مسابقات جهانی تکواندو، برای اولین بار در تاریخ تکواندوی زنان ایران مدال برنز رو برد. همون سال با شکست دادن همه حریفانش در مسابقات جایزه بزرگ، مدال طلا رو گرفت و به عنوان پدیده تکواندو مشهور شد. در المپیک 2016 هم درخشید و بالاخره با شکست دادن حریفش در مرحله رده‌بندی اولین مدال برنز زنان ایران رو در تاریخ المپیک به گردن آویخت و در بازگشت به ایران با استقبال گسترده‌ای روبرو شد و همه رؤسای کشور به اون تبریک گفتن، از خامنه‌ای گرفته تا روحانی و لاریجانی. اما مهمتر از همه شور و شادی مردم بود. کیمیا علیزاده از جمهوری اسلامی ایران هست که موفق شده مدال برنز رو به دست بیاره. مدال بسیار با ارزشی است، در مقابل حریفان بسیار قدری کار کرد. پس از تاریخ سازی در المپیک، نخستین بانوی مدال آور کشورمون در میانه استقبال مسئولان و مردم به کشور بازگشت.
در سال 2017 فدراسیون جهانی تکواندو کیمیا علیزاده رو به عنوان پرچمدار مسابقات تکواندو در کره انتخاب کرد و در این مسابقات هم نتایج خوبی گرفت و دوم شد. دی ماه 1398 کیمیا علیزاده که به هلند رفته بود در یک پست اینستاگرامی نوشت که یکی از میلیون‌ها زن سرکوب شده در ایرانه و به شدت از استفاده تبلیغاتی حکومت از موفقیت‌هاش انتقاد کرد و از پارسال هم در آلمان به عنوان پناهنده به تمریناتش ادامه میده. احساسم الان اینه که میتونم در کنار زندگی حرفه‌ایم زندگی عادی خودم داشته باشم و تمام تلاشم میکنم که مثل قبل که توی تمامی مسابقات فکر کنم 95% بازیایی که شرکت کردم تونستم نتیجه بگیرم، از این به بعد هم همینطور باشه برای آلمان. کیمیا علیزاده که حالا با پرچم پناهندگان سازمان ملل در المپیک شرکت کرده، در اولین مسابقهش با حریف ایرانی روبرو شد و اون رو شکست داد و موفقیتش با شکست دادن حریف بریتانیایی ادامه پیدا کرد. با این حال صدا و سیمای جمهوری اسلامی بدون ذکر نامش اینجوری ازش یاد کرد. همچین ورزشکاری میره آلت دست افراد بیگانه میشه، سیاسی کاری دامنش رو میگیره و متاسفانه به جایی میرسه که بزرگترین اتفاق بدی که میتونه برای آدم بیفته و اون کشور نداشتنه و پشت کردن به ملیت خودش هست براش رخ میده. پدیده تکواندو نه تنها روی تشک تکواندو مبارز بود، بلکه در مقابل به جمهوری اسلامی هم مبارزه‌جو بوده. اینجا در استودیو همکارم آرمین قبادی پاشا با ماست و شیوا امینی هم که پیشتر بازیکن فوتسال بوده و در سالهای گذشته از ایران خارج شده و الان در ایتالیا است، هم از ایتالیا به ما پیوسته. با همکارم آرمین شروع میکنم. یک حالت تلخ و شیرینی داره نه بازی او؟ دقیقاً همینطوره فرداد، اما یک داستانی رو بگم. حدود 15 سال پیش هوشنگ گلمکانی در مجله فیلم یک مقاله‌ای نوشت با عنوان غلط کردم امیر رو برگرد، خطاب به امیر نادری فیلمسازی که از ایران خارج شده بود و در اون اشاره کرد که ما به تو بد کردیم و معذرت می‌خوایم و برگرد به ایران. حدود 20 سال بعد از مهاجرت امیر نادری. امروز که قرار بود در این برنامه صحبت کنم یاد اون مقاله افتادم و گفتم کاش مدیران ورزشی ما الان که می‌بینن این تعداد مهاجر و پناهنده داریم از تیم‌های ملی مختلف ایران در سال‌های اخیر در کشورهای مختلف، از جمع 29 نفر ورزشکار تیم پناهندگان المپیک 2020 5 نفر ایرانی هستن. ای کاش به این فکر کنن که چه کردن که حاصل این شده. کیمیا علیزاده که صحبتشو می‌کنیم و ناهید کیانی هر دو متولد 77 هستن، حدود 23 ساله، هم تیمی بودن، رفیق بودن، همسن. از سال 79 آقای پولادگر، سید محمد پولادگر رئیس فدراسیون تکواندو شد. آقای پولادگر زمانی که رئیس فدراسیون تکواندو شد این دو ساله بودن. او باید فکر کنه چه کرده که 2 نفر از تیم 5 نفره ایرانی پناهندگان از تکواندو هستند، دینا پوریونس و کیمیا علیزاده، چه کرده که این حجم از اهالی تکواندو از ایران خارج شدن. بهترین مربی جهان رضا مهماندوست که سال 2016 و 2019 بهترین مربی جهان شد در تکواندو، الان مربی تیم ملی آذربایجان است، در توکیو حضور داره. میلاد بیگی در همین تیم تکواندو آذربایجان حضور داره. مریم شیخ علیزاده در شنا در آذربایجان حضور داره. سعید مولایی. این حجم از حمله‌ای که به کیمیا علیزاده امروز شد، شما منتظر باش پس فردا در همین برنامه در مورد سعید مولایی صحبت کنم که در وزن منهای 80 کیلوگرم در جودو روی تاتامی خواهد رفت، چون او اگرچه پناهنده شده در تیم مغولستان حضور داره و مطمئن باشید همین حمله به سعید مولایی هم خواهد شد و دیگران، جواد محجوب که در جودو حضور داره و دیگرانی که در تیم‌های مختلف حضور دارن از ایران در این سال‌های اخیر خارج شدن. واقعا باید به این فکر کرد به جای اینکه بیایم یک دستورالعملی رو به مجریان تلویزیون، به افرادی که در فضای مجازی هستن بدیم که حمله کنن به این ورزشکاران. بهزاد کاویانی که شما تصویرش نشون دادید از مجریان شناخته شده ورزش است. آقای بیژن خراسانی که گزارش کرده، اسمش هم نیاورد. بیژن خراسانی اسمی او رو نیاورده، همسن بچه‌ش میتونه باشه کیمیا علیزاده و مهدی توتونچی و دیگران. این افراد باید بیان فکر کنن به جای اینکه حمله کنن، از احساسات مردم سوء استفاده کنن تو این موقعیتی که شرایط اقتصادی بسیار سخت است، بگن از پول شماها کیمیا علیزاده شد. به این فکر کنن که چه شده در ایران که این حجم از مهاجرت در بین ورزشکاران رو شاهد بودیم و چه تعدادی فرداد میخوان خارج بشن. به خود من مسیج میدن که چگونه بتونیم خارج بشیم و راه رو باید پیدا کنن، دنبال راه هستن که از ایران خارج شن. به نظر من دنبال راهکار باید باشن برای نگه داشتن ورزشکاران ما در ایران. یکی از کسانی هم که از ایران خارج شده خود خانم شیوا امینی هست، بازیکن پیشین و مربی فوتسال که الان در ایتالیا است. خانم امینی، تجربه خود شما به عنوان کسی که در ایران هم تلاش کردید و بعد خارج شدید چه بوده؟
درود خدمت شما و همه بینندگان عزیز. خب من با این جمله شروع میکنم که واقعا روز غم انگیزی بود از اینکه دو ورزشکار ایرانی، دو دختر ایرانی در مقابل همدیگه قرار بگیرن، اونم توی بازی‌های المپیک، و این خودش نشون دهنده هدفی هست که حکومت ایران داره 43 ساله با ما ورزشکاران و مردم ایران پیش میبره که ما رو علیه همدیگه میکنه. جایی میان میگن که بچه‌های پناهنده جا ندارن، پرچم ندارن، کشور ندارن. خب دلیلش چی میتونه باشه که بچهای ورزشکاری که بیرون هستیم جا نداریم و باید کشورهای دیگه متاسفانه کار کنیم؟ و دلیلش همه چیزهایی که آقای آرمین گفتن، به اضافه اینکه ما باید بیایم ریشه مسئله رو پیدا کنیم. ما نمیتونیم با این حرفایی که قبلا میزدن و مردم رو گول میزنن، مردم ما الان هوشیارن، حرفایی مثل پولهای بیت المالی که خرج ورزشکاران کردن. من به عنوان یک ورزشکار دختر ایرانی که توی ورزش ایران بزرگ شدم، وقتی هزینه رفت آمد خودمون باید پرداخت میکردیم. کدوم پول؟ شما از چی دارین حرف میزنین؟ از بیت المالی دارین حرف میزنین که یک قرونش خرج ما دخترها توی ایران نشد و این یه مسئله‌ایه که اصلا به نظر من کاملا واضحه برای همه مردم ایران و من واقعا متاسفم به خاطر این اتفاقی که افتاد. کیمیا برای ما همیشه قهرمانه، الان اگه چه مدال بیاره چه نیاره، و خیلی ناراحت شدم از لحظه اولی که کیمیا و ناهید با همدیگه، دو تا دوست که با همدیگه توی یه تیم بودن، الان باید مقابل همدیگه قرار بگیرن. نگاه اونها، حتی مربی اونها که حتی کیمیا رو از ترسش بغل نکرد، و همه اینها باعث میشه که ما به یک چیز برسیم: مشکل از ورزش ما نیست، مشکل از سیاستیه که کرده توی ورزش ما و متاسفانه کاری که ما داریم با کمپین اتحاد برای نوید میکنیم جدایی این سیاست از ورزش هست که بذارن ما ورزشکارا کار خودمون رو بکنیم. کار سختی هستش ولی ما همچنان فعالیتمون رو ادامه میدیم. آرمین هودن، یه دقیقه فرصت داریم. میدونید چیزی که مایه تعجبه اینه که یه موقع شما یک ورزشکاری، یک استعدادی رو از دست میدی و بعد احساس تأسف میکنی براش، ولی از یه طرف دیگه طلبکارن، یعنی شاکیان که طرف تو ایران بهش فرصت ندادن، اذیتش کردن، رفته یه کشور دیگه حالا به عنوان پناهنده بازی میکنه، باز هم دارن اذیتش میکنن. فرداد خیلی کوتاه میگم، سال 2000 در المپیک سیدنی کاپیتان تیم ملی بوکس ایران انوشیروان نوریان پناهنده شد در سیدنی در استرالیا، با پرچم استرالیا در آتن شرکت کرد. در مدیریت فدراسیون بوکس آقای ناطق نوری مثل آقای پولادگر زمان طولانی مدیر بود. با حالا ارعاب یا هر چیز دیگری انوشیروان نوریان رو برگردوندن به ایران. الان انوشیروان نوریان کجاست؟ او برگشت، فراموش شد. یعنی منظورم این است که حتی اگر بتونن این افرادم برگردن یا اون افرادی که هستن، برای اونها چه کردی؟ و به قول تو الان تازه به حالت طلبکار دارین با اونها برخورد میکنین و اسمشون رو نمیارید و توهین هم میکنید که اینا بی وطن هستن. اگر بی وطن هستن به قول شما، ببینید که شما چه کردید که این افراد بی وطن شد. بی وطنشون کردید. ممنونم از تو آرمین قبادی پاشا، همکارم اینجا در استودیو، و شیوا امینی از ایتالیا. ممنونم از هر دوی شما. علیرضا زالی مدیر ستاد مقابله با کرونا استان تهران گفته تهران یکی از بحرانی ترین شرایط کرونایی رو در ماه‌های اخیر طی می‌کنه و تعطیلی ناقص تهران هیچ فایده‌ای نداره. زالی هشدار داده که هنوز به نوک قله خیز پنجم کرونا نرسیدیم و تعداد بیماران بستری در بیمارستان‌ها در روزهای آینده به 9000 نفر هم میتونه برسه. در حال حاضر 232 شهر ایران در وضعیت قرمزن و وزارت بهداشت تعداد فوتی‌ها رو در شبانه روز گذشته 268 نفر اعلام کرده. هفته پیش هم موارد فوت شده 22% نسبت به هفته قبلش افزایش داشته. تا الان فقط یه چیزی حدود 7 میلیون نفر دوز اول واکسن و حدود 2,300,000 نفر هم دوز دو واکسن رو دریافت کردن. در بعضی کشورهای اروپایی با وجود دسترسی همگانی به انواع واکسن، اما بعضی از مردم مخالف روند واکسیناسیون و اجبار اونن. از دیروز هزاران نفر از شهروندان اروپایی علیه محدودیت‌های تازه کرونا و واکسیناسیون اعتراض کردند. معترضین تمهیدات تازه کرونایی مثل اجبار برای داشتن گذرنامه واکسن رو ناقض آزادی‌های شخصی می‌دونن. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، یکی از بیشترین تظاهرات، بزرگترین، البته این نیلوفر یکی از بزرگترین تظاهرات در خود فرانسه بوده، به خصوص که در این کشور شرایط در مقایسه با بسیار از کشورهای دیگر اروپایی انصافا خیلی سخت‌تر است. می‌دونیم از چهارشنبه باید یک چیزی شبیه به گذرنامه داشته باشن که نشون بده که 2 تا دوز واکسن رو زدن.
بله دقیقاً 160,000 نفر دیروز در سراسر فرانسه در تظاهرات سراسری که در شهرهای مختلف برگزار میشد شرکت کردند. اولین بار هم نبود، این دومین هفته است که آخر هفته مردم دارن به خیابون میان. از همین حالا شروع شده استفاده از این گذرنامه سلامت برای ورود به برخی مراکز فرهنگی و تفریحی، ولی از چهارشنبه به بعد و در فازهای بعدی قرار هست شامل مکانهای بیشتری بشه، مثل کافه ها و رستوران ها. حتی دولت در صدد بود که برای مسافرت های بین شهری، برای سوار شدن به وسایل حمل و نقل عمومی هم از این گذرنامه سلامت استفاده کنه. گذرنامه سلامت یک بارکدیه که نشون میده دارندش با یکی از واکسن های مورد اعتبار یا تایید شده اتحادیه اروپا به طور کامل واکسینه شده یا قبلا بیماری رو گرفته و ایمنه یا در واقع منفی جواب تستش. خیلی ها معتقدن که این باعث تفرقه بین مردم میشه، مردم رو به دو گروه کسانی که واکسن زدن و نزدن تقسیم میکنه و تبعیض در واقع ایجاد میکنه بین مردم. دولت داره تلاش میکنه با این شیوه در واقع خیلی ها رو که حاضر نیستن واکسن بزنن و مرددن به سمت زدن واکسن پیش ببره. ولی موضوع اینه که کسانی که مخالف واکسنن یک بخششون از کادر درمان و کسانی هستن که با افراد در واقع بیمار سر و کار دارن، در خانه‌های سالمندان هستند، کسانی که دولت گفته اونها باید اجباراً واکسن بزنن. این گروه دارن مقاومت میکنن. بخشی از این معترضان به واکسن هستن، در کشورهای مختلف هستن. مثلا به غیر از فرانسه شرایط مشابهی برای کادر درمان و واکسن اجباری در یونان پیش بینی شده. ایتالیا هم داره استفاده از این گذرنامه‌های سلامت رو در واقع ضروری میدونه که استفاده بکنن. برخی کشورهای دیگه مثل پرتغال یا اتریش هم از خیلی قبلتر از این استفاده از این گذرنامه ها رو یا جواب تست منفی و واکسن رو در بارها و رستوران ها الزامی کردن. سنای فرانسه داره این قانون رو بررسی میکنه، با کلیتش موافقه، ولی میخواد یک سری در واقع معاهده هایی بذاره برای اینکه مثلا در فضاهای باز لزومی نداشته باشه استفاده از این گذرنامه ها. ممنونم از تو نیلوفر پور ابراهیم، خبرنگار ما در پاریس. حالا باید دید که آیا این فشارها باعث میشه که دولت فرانسه عقب نشینی بکنه یا نه. ممنونم از تو. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. از همراهیتون ممنونم.